بیدار شو خانوم آرمان. اگه بیدار نشی من چطوری سر کار برم ها؟ امروز اصلا حالم خوب نیست. حس میکنم حال هیچ کاری رو ندارم. چی؟ چت شده عزیزم؟ تب که نداری؟ حس میکنی تب داری؟ نه. دیشب که حالت خوب بود. شاید خستگی دیروز تو تنم مونده. پاشو بریم دکتر. نه لازم نیست بریم پیش دکتر. یه کمی استراحت کنم حالم بهتر میشه. تو مطمئنی؟ ولی ببخشید آرمان، امروز نمیتونم برات صبحونه درست کنم. صبحونه رو ول کن. من اونجا یه چیزی میخورم. تو فقط استراحت کن. بدرقتم نکنم. خودم میرم. اگه خیلی حالت بد شد و مشکلی بود به من زنگ بزن. من فورا خودمو میرسونم. باشه از جات پا نمیشی. استراحت کن. یالا دراز بکش. تو خودت میری دیگه؟ آره میرم. تو دراز بکش. آفرین. دراز بکش. الان شدی دختر خوب. باشه خدافظ. خدافظ. واه زرین تو؟ امروز تارا صبحونه درست میکنه مگه نه؟ اون از اتاقش بیرون نیومده که. مامان حس میکنم دیشب از حرفاتون ناراحت شده. نه اون همچین آدمی نیست. شاید حالش خوب نباشه. حالش واقعا خوب نیست مامان. من بهش گفتم استراحت کنه. خدایا خیره. مگه چه شده؟ چیزی نه. شاید از خستگی باشه. به هر حال من دیرم شده باید برم. اما پسرم صبحونه بخور بعد برو. مامان همونجا صبحونه میخورم. خدا نگهدار. خدا نگهدار. آرمان که خیلی نگران آشفته تاراست. مگه کسی اینطوری دیوونه زنش میشه؟ خدا عشق این دوتا رو همیشه پا برجا نگه داره. خب دخترم یه کاری کن. برای خودت و فرهان صبحونه درست کن. من فقط چایی میخورم. غذای شب و تارا حاضر میکنه. من برم یه سر بزنم. تارا همشون فقط نگران تارا هستن. هیچ که اصلا حواسش به من نیست. دیگه خسته شدم. تارا چی شده دخترم؟ آرمان گفت حالت خوب نیست. درست گفته؟ اونقدر حالم بد نیست مادر. فقط سرم گیج میره. سرت گیج میره؟ دخترم حتما دیشب غذای سالمو درست نخوردین. نه خیر مادر جون، غذای خاصی نخوردم. باشه درسته. تو استراحت کن. من برات دمنوش درست میکنم و میارم. منم باهاتون میام دیگه. باشه بیا دخترم. تارا فرهاد پسرم زنی بیاین اینجا. تارا دخترم چشاتو باز کن. حمایتتون رو نشون بدید. لایک و اشتراک گذاری فراموش نشه. حال دم هرم